هیچ کدام از اینها به واسطه اون باورهایی که در ذهن ما هست نمیتواند. بنابراین ضرورت بازشناسی باور بسیار مهمه. همانطور که عرض کردم، اندیشمندان مختلف در حوزه علل عقب‌ماندگی یا روز پنج شنبه 27 ماه مهر برابر با 19 ماه اکتبر، ایمان سلیمانی امیری عرض درود و سلام و احترام دارم. پیرو به برنامه پیشین ما که بحث ورشکستگی به تقصیر رو آغاز کردیم، امروز هم سعی خواهیم کرد به مواردی اشاره کنیم که آرا، عقاید، ایدئولوژی ها و ادیان به دست خود با ادعای خود اسباب اضمحلال و افول خودشون رو فراهم، مثل انسان تاجری که در زمینه‌ای که تخصص نداره وارد انجام معاملات میشه، مال و تجاری خود رو در زمینه‌ای که در اون ریسک بسیار زیادی رو داره سرمایه گذاری میکنه و دچار مشکل میشه. ادیان هم همین گونه، ایدئولوژی ها هم همین گونه. بسیاری از این ایدئولوژی ها داعیه دار ایجاد یک بهشت برین بودن، در مسائل سیاسی، در زمره مسائل اجتماعی، اقتصادی. اما آنچه که بعدها به واسطه اجرایی شدن اون تفکر گریبانگیر مردم جامعه شد، جهنم بود. کمونیسم قرار بود روزی کشور روسیه رو تبدیل کنه به کشور کار، کشور ثروت، کشور تولید. ما بعد از 7 دهه 8 دهه شما دیدید یک کشوری به اوج فلاکت رسید، هرچند در زمینه های صاحب پیشرفت، اما در کلیت یک سیستم اجتماعی، سیاسی و اقتصادی یک جامعه ورشکسته به میراث گذاشت و نتیجهش هم فروپاشی بود. زمانی روحانیت مدعی بود که ولایت فقیه و ایجاد حکومت دینی میتواند جامعه رو به سعادت برسوند. روشنفکران، نخبگان، سیاسیون دیگر به دنبال مطامع خودشون هست. ما مردان خداییم، ما شیفتگان خدمتی، نه تشنگان قدرت. کشور رو به ما بدید، اوقاف رو به ما بدید، ایران رو برای شما بهشت. بعد از 4 دهه اوضاع مملکت رو شما میدید. ادیان و ایدئولوژی ها مدعی برقراری یک نظم، یک ساختار و در نتیجه رسیدن به یک هدف هست. ما فقط انسان های زیرک هستند که میفهمند آیا این ایدئولوژی اجرایی هست یا خیر. بر فرض اجرایی بودن آیا ما رو به مقصود میرسونه یا خیر؟ یعنی موصلیت به هدف دارد یا نه؟ آیا با یک حکومت دینی ما میتونیم به آزادی برسیم؟ به استقلال برسیم؟ به دموکراسی برسیم؟ آیا میشه تولید ثروت کرد در اون جامعه؟ در رفاه بود؟ آرامش و آسایش داشت؟ قبل از برآمدن جمهوری اسلامی بسیاری معتقد بودند که حکومت دینی نتیجهش بسته شدن جامعه هست و در نتیجه عدم تولید ثروت، آزادی، آسایش. عده‌ای هم قبول نمی کردن. و جالب اینه که شما در بین اونها کسانی رو می بینید که الزاماً آخوند و روحانی نبودن. مهندس مهدی بازرگان یکی از اون افراد معتقد بود که سیاست ما باید دینی بشه. و دین هست که سیاست
یک معنای اخلاقی انسانی پیدا. اندکی نگذشت همان تعالیم دینی بحث حق و کفر رو مطرح کرد، حق و باطل رو مطرح کرد، مستضعف و مستکبر رو مطرح کرد و بسیاری از افراد رو بر جوخه اعدام سپرد. همان حکومتی که ما نمیدانستیم، یعنی پدران ما نمیدانستن که اساسش بر غارت، اساسش بر منتفع شدن از مواهب زندگی دیگرانه، تمام منابع ما رو غارت کرد، چون به این کشور به دیده غنیمت نگاه کرد. این ساختار ذهنی این افراد. و اگر ما در انتخاب باورهامون، ایدئولوژیمون، دینمون و اندیشه هامون دقت نکنیم، سرنوشت ما فاجعه باره. ما برای برخورداری از یک آسایش به دنبال انتخاب بهترین ابزار هست. دائما گوش میدیم آیا آخرین مدل اتومبیل بیرون آمده یا خیر، آیا یک گوشی موبایلی هست که بتونه از اون سیستمش من رو بهره‌مند بکنه، تکنولوژی بهتر، یا صنایع ما در زمینه هوانوردی، موشک و چیزهای دیگر میتونه از تازه ترین و مدرن ترین ابزار استفاده بکنه. ما اینا رو میخواییم. ما به دنبالی نیستیم که کدام اندیشه و فکر میتونه سبب پیشرفت بشه. موبایل میخواییم، ماشین میخواییم. ما به دنبال قانون نیستیم که پایه انتظام جامعه هست. به دنبال اندیشه های اقتصادی نیستیم که سبب شکوفایی جامعه میشه. ما برای خرید یک کفش 10 تا مغازه رو میریم نگاه میکنیم، اما حاضر نیستیم گوش بدیم ببینیم از میان این همه افکار و عقاید کدومی که برتره. آقا ما مسلمان زاده شدیم دیگه، تمام، دینمون هم حقه، این حق رو اجداد ما کشف کردن، به ما دادن، نیازم نیست ما بریم تحقیق. پدران ما گفتن که حکومت دینی حکومت خوبیه. دیگه نرفتیم ببینیم جوامع دیگر که پیشرفت کردن از چه ابزاری استفاده کردن؟ آیا از دین استفاده کردن؟ آیا افکار دیگری رو به خدمت گرفتن؟ روی مطامع ما سبب شده به ترویج نوعی اندیشه اقبال کنیم که سرنوشت کشور ما رو به نابودی بریم. دموکراسی نیاز نداریم. اگه دموکراسی میخواستیم در زبان فارسی معادلش رو تولید میکردیم. این رو کلیشه‌های مبتذله. دموکراسی یعنی چی؟ لیبرالیسم یعنی چی؟ همون شخص رو شما میبینید کراوات میزنه. خب کراوات مگه فارسیه؟ چرا میزنید؟ چون آراسته میکنه ظاهر آدم رو. من اینو میخوام. همون آقا آخرین مدل گوشی دستشه، چون میخواد. با تلویزیون ها و شبکه ها مصاحبه میکنه. مگه تلویزیون کلمه فارسیه؟ چرا از این ابزار اینترنت و اینها استفاده میکنی؟ اینا رو میخواد، اما فکرشو نمیخواد. اون دموکراسیه براش خطرناکه، چون میخواد عملی استبداد باشه. رژیم های استبدادی بیشترین تکنولوژی رو به خدمت میکنن. شما به آلمان نازی نگاه بکن، پیشگام تولید صنایع از نظر نظامی، حالا هر چیزی که خودشون. شوروی کمونیستی به ماه رسید، موشک های قاره پیما داشت، چون نیاز دارون. اما دموکراسی نمیخواد، آزادی به شهروندانش نمیده. اقتصاد خودم خوبه، حالا شما در فقر دست پا میزنید اشکال نداره، تحمل کنید. برای رسیدن به یک جامعه کمونیستی ما نیازمند دیکتاتوری پرولتاریا هستیم. ما ابزارهای شنود،
ابزارهای سرکوب مردم، ابزارهای شکنجه، آخرین مدلش رو دارن. تفاوت بین مدرنیته و مدرنیزاسیون در اینجاست. ما مدرنیته یعنی فکر یک پدیده رو نمیخوایم. ما مدرنیزاسیون یعنی ابزار و محصول تولید شده شو میخوایم. جوامع توسعه یافته جوامعی هستند که فکر مدرنیته دارن، فکر مدرن دارن. مدرن در برابر آنتیک قرار میگیره، یعنی آن چیزی که قدیمیه مربوط به گذشته است. و مدرن کار جدیده، چیزی که اسباب ترقی باشه، یک قدم به جلو بذاره از داشته های قبلیمون، یک قدم به جلو بذاره. در جوامع عقب مانده، در جوامع استبدادی فکر مدرن رو نمیخواد. چرا؟ چون فکر مدرن اساسا به انسان ها بها میده. استبداد که به انسان بها نمیده، استبداد به یه شخص و یه خاندان و یه طبقه بها میده. آقا ما آخوندها مثلا خیلی برتر از همه هستیم. چرا؟ چون فکرمون با مرجع متعالی در ارتباط. ما مفسر کتاب خداییم. شخص دیگه میاد میگه آقا بنده پدرم این بوده، پدر بزرگم شاه بوده، بندم شاه هستم. شما مردم از من حرف شنوی داشته، حقی ندارید شما از من حرف شنوی داشته باشه. در اقتصاد هم همین، در علوم اجتماعی هم همین. وقتی شما در درون یک ایدئولوژی جامعی رو میسازید، نتیجهش نمیتونه جدای از اون مقدمات و ابزارها باشه. اما ما کسانی رو داریم که آدرس غلط به مردم میدن. میگیم آقا تعالیم این ایدئولوژی اینه. میگه نه، مارکس چیز دیگری گفته بود، اینها بد عمل کردن. پیامبر اسلام چیز دیگری فرموده بود، اینها آخوندها خیلی بد هستن. تفکر فلان چیز خوب است، اما هیتلر بد عمل کرد، آدرس غلط داد. بنابراین مسئله بر اینه، گاهی ورشکستگی آرا و عقاید و ادیان حاصل ورود اونها به عرصه های مختلفه که حالا ما در این برنامه و برنامه های آینده به این خواهیم پرداخت که ورشکستگی به تقصیر چگونه است. یک ایدئولوژی که پا در اقتصاد میگذاره، میخواد عقیده خودش رو در اقتصاد سرمایه گذاری بکنه، با شکست مردم از اون ایدئولوژی دست میکشن، احساس میکنن که این ایدئولوژی یا دینی که میگه برنامه من میتونه تو رو به سعادت برسونه دروغ گفته، در بخش اقتصاد دروغ، و این شکاکیت ایجاد میکنه. وقتی دینی مسائل علمی، منطقی، سیاسی، اجتماعی همه رو تحت نظر خودش میگیره، وقتی در هر کدام از این حوزه ها با نقد و شکست روبرو بشه، خب مردم از اون جدا میشن. ایدئولوژی ها که مثل یک بسته مفاهیم رو خیلی ساده میکنن، در اختیار مردم قرار میدن، خیلی زود شکست اونها در چه مسائل منطقی، استدلالی و چه در وعده هایی که محقق نشده مشخص میشه. در برنامه پیشین من سخن از دو سه شخص آوردم، یکیش ابن خلدون، دیگری آقای ماکس وبر و افراد دیگر. اهمیت این است که من امروز سعی میکنم نگاهی بیندازم به بخشی از آرای ابن خلدون در مورد اینکه چگونه تمدن ها از بین میرن. اندیشه هایی که با ورودشون به یک سرزمین، با یک فرهنگ سیاسی، با یک فرهنگ اجتماعی سبب نابودی تمدن ها میشه. در برنامه آینده اگر فرصت کنیم، بحثی خواهیم داشت در مورد اندیشه ماکس وبر در درون جوامع مسیحی، اینکه چگونه بر اساس کدام تعالیم مسیحیت پروتستانتیسم می تواند یک جامعه سرمایه دار، یک جامعه ثروتمند رو تولید، کدام مؤلفه های ارزشی هستند که در ذهن انسان ها می نشینه اونها رو مجاب میکنه به کار کردن، کدام بخش اندیشه های کاتولیک هست که
انسان رو در تقدیر الهی گرفتار میکنه. خدا داد استفاده میکنیم، خدا نداد خب لابد صلاح ندیده. بنابراین نیاز نیست من انسان تلاش کنم. این نوع دنیا گریزی و به آخرت توجه داشتن سبب میشه شما در فرهنگ سیاسی و اجتماعی و علمی خودتون دست به تولید نزنید، دست به اختراع و اکتشاف نزنید، استعدادهای خودتون رو بارور نکنید، انگیزه ای وجود نداره. در شوروی کمونیستی هم همین بود. وقتی شما قرار کار بکنید و اون رو دولت برداره، خب نیاز نیست کار بکنید، نیاز نیست جان بکنم، هر اندازه کار کردم دولت برمی‌داره یک بخشیش که زندگی من رو به شکل حد اقلی پوشش میده رو به من برمی‌گرده. در حالی که در جوامع باز هست که انسان‌ها مزد زحمات خودشون رو می‌گیرن، همین دلیل انگیزه پیدا می‌کنن برای اینکه دست به تولید ثروت بزنن، تولید علم بزنن. احساس مالکیت یعنی همین. اگه من قرار کار بکنم دست رنجم دولت برداره، خب یعنی من مالک نیستم. مالکیت یکی از خط قرمزهای اندیشه های مارکسیستی کمونیستی است. شما حق ندارید مالک باشید. من وقتی هرچه تولید میکنم مالکش نیستم و دولت برمیداره، چه نیازی از کار بکنم؟ اگرم قرار کار بکنم حداقل کار بکنم. ما وقتی مالک دسترنج خودم هستم، سعی میکنم به جای 100 تومان 1000 تومان در بیارم، چون بازم مال خودمه، کسی حق نداره اون رو برداره. اگر مالک تولیدات فکری خودم هستم در قالب حق انتشار کتاب و چیزهای دیگر، سعی میکنم دست به نویسندگی بزنم، تولید علم بزنم، اختراع و اکتشافی رو به ثبت برسونم. همین مؤلفه هایی به ظاهر کوچک هست که سرنوشت جوامع رو تعیین میکنه و در یک دراز مدت همین کار رو میکنه. یعنی ما نباید فکر کنیم آثار پذیرش یک حکومت دینی 2 سال بعد مشخص بشه، 10 سال بعد مشخص بشه. نه، گاهی به چندین دهه زمان نیازه تا شما آرام آرام در این سراشیبی سقوط که قرار دارید به ته دره برسید. استبداد هم همینه. استبداد ابتدا شکوفایی داره. ما به مرور زمان دیگه اون عناصر شکوفایی از بین میره. تولید علم دیگه میره کنار. چون همه باید بله قربانگو باشه. همه باید در راستای کسی فکر کنن که حاکم هست، حاکم مجوز داده، حاکم اختیار داده. آرام آرام در طول چند دهه یا صده آثار رونق فکری و علمی از اون کشور میره، دیگه یک سری مجیزگو دور و بر آقا جمع میشه. اگر امروز با حکومت دینی جمهوری اسلامی در این وضع قرار داریم، 10 سال بعد اوضاع ما بدتر خواهد بود، چون ما در حال فرود آمدن در تای دره هستیم، اما هنوز به تای دره نرسیم، به زودی صداش خواهد بود. تا زمانی که این جرثومه های فساد رو بر نداریم، سرنوشت ما همین خواهد. در آلمان نازی به قدری تولید کار شده بود، تولید ثروت شده بود، جهان غرب شگفت زده شد. در ایتالیای فاشیستی دست به کارهای عجیب و غریبی در زمینه های اقتصادی زده بودند. اوزواد موزلی یکی از کسانی بود، از انگلستان رفت ایتالیا در زمانهای موسولینی. وقتی آن وضعیت رو دید، آمد به انگلستان و حزب فاشیست رو درست کرد در انگلستان، با الهام از اون پیشرفت هایی که موسولینی ایجاد کرد. ما اثرات فاشیست بر ایتالیا کجا بود؟ زمانی که این دولت فاشیستی فضا رو بست، احزاب رو بست، اصناف رو بست، مهاجران بسیار زیادی از اندیشمندان، صنعتگران و گروه های مختلف کشور رو ترک کردن و دست آخر شما دیدید با سیاست های یک شخص وارد یک جنگ میشن و بعد کشور رو به نابودی میشن. جنگ افروزی در آلمان حاصل اندیشه های هیتلر، گورینگ،
هیملر و دیگران. ما مردم آلمانی که نظر نمیتونن بدن که آقا ما جنگ میخواییم نمیخواییم. شما امروز در غزه نگاه بکنید، یک گروهی مثل حماس ابتدا آمد گفت آقا ما کار خیریه میخواییم انجام. ما یک گروهی هستیم مسلمانان بسیار پاک و پاکیزه، میخواییم کار خیریه انجام بدیم. بعد از تأسیس آرام آرام وارد فضایی شد که امروز شما میبینید توی که مردم غزه رو با تطمیع در دو دهه قبل به گروگان گرفت، انتخاب شد، وقتی بر قدرت نشست دیگه فضا رو بست، وارد فاز نظامی شد. امروز بمب ها و موشک هایی که بر غزه فرود میاد بخش اعظمش حاصل استیلای تفکر گروه های بنیادگرای اسلامی مثل حماسه. اشاره کردم بخشی از این تفکری که امروز در غزه حاکمه در ایران بر روی منبر و حکومت نشسته، افکاری که اصلا برای سیاست ها از مردم نظر نمیخواد، دیگه نظر من مهم. هیچ چیز بهتر از این نیست که انسان اختیار خودش رو به دست عده‌ای مجنون بده، صاحبان ایدئولوژی بده که برای ریختن خون در بیت خودشان می نشینن، در جماران می نشینن و افراد رو به روی میدان مین می فرستن، در تحریم قرار می دن. و این حاصل اندیشه های خودمونه. روزی باور می کردیم که اینها انسان های خدا هستن، اهل دستگیری مردم هستن. سال 56 و 57 همین بود، ما امروز فهمیدیم نیستن. کسانی که آگاه بودن این ایدئولوژی رو میشناختن میفهمیدن که این خیلی عظیم مردم در راه غلط قدم برمیداره، اما که گوش شنوا. خب ببینیم ابن خلدون چه میگه. نکته جالبی داره در کتاب مقدمه تاریخ خودش. ابن خلدون خب یکی از اون اندیشمندان بزرگی است در میان مسلمانان و عرب، چون از اعراب حضرمی است. این حضرمیان در حدود قرون اولیه همراه با جهادگران اسلامی آمدن به اسپانیا و جاهای دیگر، بعد ماندگار شدند. اجداد ابن خلدون هم در تونس فعلی ماندگار شدند و او در قرن هشتم به دنیا میاد، رشد میکنه، یک نگاه دقیقی به جوامع پیرامون خودش داره. کتاب تاریخی داره و یک مقدمه مفصل که مقدمه تاریخ او به دلیل این تفصیل و تبیین بسیاری از جنبه‌های اجتماعی بسیار معروف شده، حتی از کتاب تاریخ او هم معروف‌تر این مقدمه او. یک نگاه کلی به پدیده‌های اجتماعی داره. او سعی می‌کنه در بخش‌هایی از این کتاب نشان بده که چگونه حکمرانی برای گروه هایی فراهم میشه، چگونه تمدن ها از بین میره، چگونه در درون یک جامعه پیوند های عصبیت و اینها شکل میگیره و خیلی بحث مفصلی است. این چیزی که برای ما اهمیت داره پذیرش یک فکر یا اندیشه ای است که اجرای اون در درون یک سرزمین با توجه به خصیصه ها و ویژگی هاش تمدن رو از بین میبره. ببینیم ابن خلدون چه میگه. گاهی الفاظ او تنده، اما به دلیل امانتداری متن مجبوریم اونها رو بخونیم. هر جلد اول و در فصل 26 مفصله اما شنیدنی. عنوان فصل در این، در این که هرگاه قوم عرب بر کشورهایی دست یابد به سرعت آن ممالک رو به ویرانی میرود. در اینجا توضیحی نیازه، آن این که منظورش از قوم عرب مسلمانان هستن رو در ادامه بحث خواهیم دید. اسلام یک دینیست، یک ایدئولوژی و تفکریست. حالا ایدئولوژی مفهوم مدرنه، اما مقصود یک بسته است که میخواد به شما جهان رو تبیین بکنه، ابزارهای رسیدن به مقصود رو مشخص بکنه، ارزش داوری ها بکنه، نقش ها رو مشخص بکنه.
بخش هایی از این اسلام همان سنت فرهنگی عربه که اونها رو وام گرفته، بخش هایی رو از ادیان دیگر گرفته و به عنوان یک مجموعه، یک بسته تحویل جامعه اسلامی داده. و این افراد هم وقتی به جایی میرن اون فرهنگ رو با خودشون میبرن. زمانی که یونانیان ایران رو فتح کردن، بخشهایی از فرهنگ هلنی یونانی رو با خودشون آوردن. بخشهایی هم که توسط ایرانیان در گذشته فتح میشد، هنوز فرهنگ ایرانی در اونجا هست. این یک امر طبیعی است. شما در هندوستان هم میبینید بخشهایی از زبان مثلا انگلیسی مانده به خاطر جریان استعمار و اینها. این تفکر وقتی به سرزمین های دیگه وارد میشه، بخش های از اون خصیصه ها رو میبره. ابن خلدون داره اشاره میکنه که این ویژگی ها و خصائص باعث میشه که یک تمدن رو به ویرانی بره. خب ببینیم چه ویژگی هایی داره که این تمدن ها رو به ویرانی رفته. قبل از اینکه من اینو بخوانم، یک نگاه ساده همین رو مشخص میکنه. شما مصر باستان رو نگاه بکنید، ایران باستان رو نگاه بکنید، یمن رو نگاه بکنید در گذشته، شامات رو نگاه بکنید که زمانی دست امپراتوری روم بود، امروز به چه وضعی گرفتار؟ نه تنها امروز، از دو سه صده قبل هم همین بوده. یعنی زمانی که در عصر روشنگری با ایجاد انقلاب‌های صنعتی قبل از اون جوامع غربی رو به سمت علم و ثروت و دانش رفتن، اینها در جا زد به خاطر اینکه ویژگی‌های مستقر این تفکر کار رو خراب کرد. خب ببینیم آیا ابن خلدون چه میگه. زیرا تازیان ملتی وحشی هستند و عادات و موجبات وحشیگری چنان در میان آنان استوار است که همچون خوی و سرشت ایشان شده است. حالا من کلمه وحشی رو به کار بردیم به خاطر امانتداری متنه، وگرنه حالا این کلام تند رو بذاریم کنار. منظور این که کسانی هستند که بیشتر با استفاده از خصایص احساسی و روانی خودشون اقدام میکنن، سنجشگری ها و مسائل منطقی استدلالی در اونها زیاد به چشم نمیان و میگه این تبدیل شده به یک خوی، یک خلق و خویه. و این خوی برای ایشان لذت بخش است، زیرا در پرتو آن از قیود فرمانبری حکام و قوانین سرباز می زنند و نسبت به سیاست کشورداری نافرمانی می کنند و پیداست که چون این خوی و سرشتی با عمران و تمدن منافات دارند. یعنی برای اونها تمایلاتشون مهمه، قوانین یک کشور مهم نیست. آن چیزی که سبب نظام جامعه میشه مهم نیست. امروز هم گهگاه همین کلام رو میبینید، کسانی که وارد غرب میشن میگن آقا قوانین شما رو قوانین اهل کفره، ما خودمون قوانین داریم، خودمون سنت هایی رو داریم، خواهیم اون رو اجرا بکن. خب و در جهت مخالف آن است، چنانکه کلیه هدف های عادی آنان در زندگی کوچ کردن از این سوی بدان سوی و تاخت و تاز به قبایل دیگر است. در صورتی که چون این هدفی مخالف آرامش و اقامت گزیدن می باشد که از مهمترین مبانی تمدن و عمران به شمار می رود. یعنی اونها کسانی نیستن که دلبسته یک مکانی به نام وطن باشن، بگن اینجا رو آباد می کنیم، اینجا رو می سازیم، هر کجا که قناعیم باشه می ریم اونجا رو می سازیم. شما در صدر اسلام اگر نگاه بکنی، شهرهایی ساخته شد توسط جهادگران، کسانی که از حجاز و یمن و جنوب عربستان آمده بودند برای فتوحات در ایران، می آمدن و شهرهایی رو می ساختن مثل کوفه، مدائن رو تخریب کردن، کوفه رو بنا کردن. در جنوب بصره رو ساختن، شهرهای نظامی بود که جهادگران مسلمان اونجا تمرکز میکردن، بنابر فصول مختلف جهادگران رو میفرستن جاهای دیگه.
برای همین اینها خود ابن خلدون و اجدادش هم همین بودن، اینا جهادگرانی بودن که عرض کردن آمدن به فتوحات افریقا تا اسپانیا، تا جنوب اسپانیا و حتی نزدیک فرانسه هم رفتن، تا نبرد پواتیه که عبدالرحمن غافلی شکست خورد در برابر شارل مارتل. اگر نه فرانسه رو هم اینا گرفته بودن و نشانی از تمدن اونجا هم نبود، شاید مثل یمن الان بود. شارل مارتل جلوی عبدالرحمن غافلی ایستاد در نبرد پواتیه و دیگه مسلمان نتوست جلو. وقتی شما نسبت به خاک خودتون، نسبت به سرزمین خودتون نگاه استیجاری دارید، یعنی آقا ما مستأجریم، یعنی موقت اینجاییم، خب دیگه نیاز به ساخت و ساز ندارید، قنات و چاه و زمین های کشاورزی و این چیزها بسازیم، بلکه هدفمون اینه که یه مدت اینجا باشیم، استفاده بکنیم، غارت بکنیم، بعد بریم جاهای دیگر رو بگیم. لازمه تمدن این است که شما یک جانشین باشید، منطقه‌ای رو مربوط به سرزمین خودتون بدونید. بنابراین خوی هجرت مغایر تمدنه. انسانی که دو روز توی خانه مستأجره اونو آباد نمی کنه، لغا فعلا موقتی میگه. اما اگر قرار باشه در خانه ساکن بشه برای همیشه، اون رو میسازه. از گرانترین اشیا برای ساخت خانه استفاده می‌کنه. خانه رو مستحکم میسازه. نگوری بساز بفروشی که میگن، خانه هایی هستش که اهمیتی برای اون مالک نداره، میخواد سریع بسازه و بفروشه، موقت در دستش، هدفش کسب سوده. اینا هم هدفشون کسب سوده، غارت، غنیمت. اگر مردم این منطقه دیگه چیزی نداشتن که غارت کنیم، میریم جای دیگه. و ابن خلدون اشاره میکنه که این مغایر تمدنه. خوی مهاجرت، کوچ نشینی، کوچ کردن مغایر با تمدن. خب بعد ادامه میده، و نیاز ایشان به چوب برای برپا ساختن سراپرده ها و خیمه هاست. بعد ادامه میده که اینا نیاز به چوب دارن، سنگ دارن، و چون خودش رو تولید نمی کنن، درختان رو میبرن، ابنیه ها رو خراب میکنن. دقیقا درست میگه، یعنی شما شهر کوفه که ساخته شد، بخشیش حاصل خراب کردن مدائن بود، پایتخت ساسانیان، یعنی سنگ های اون و دیگران رو کندن بردن اونجا در کوفه برای جهادگران اسلامی خانه بسازن. چرا؟ چون هوای کوف مدائن زیاد خوب نبود براشون. به عمر نامه نوشتن بنابر نقدهای اسلامی، گفتن آقا اینجا آب و هواش یه جوری که به عرب نمیسازه، چیکار بکنیم؟ گفت جایی برید که شتر میتونه راحت زندگی کنه، چون عرب با شترش راحتتر میتونه کنار بیاد. جایی که شتر میتونه زندگی کنه، عرب هم میتونه زندگی کنه. رفتن در یک منطقه که وسعتی داشت نام کوفه، شروع کردن در زمان سعد بن ابی وقاص ساختن. خب مقصود اینه که این جماعت خراب میکنن ابنیه ها رو، اشجار رو، منابع طبیعی رو. بخشش برمیگرده به تفکر دینیشون که ماکن نشانه طاغوته، مجسمه ها، صورتگری ها نشانه بت پرستی است، باید اینا تخریب بشه. در زمان پیامبر اسلام هم، یعنی افرادی رو به یمن فرستاد، گفت هر کجا دیدید یک قصری هست، یک مجسمه هست، تخریبشون بکنید. اینکه شما میبینید طالبان میاد مجسمه های بودا و چیزهای دیگر رو نابود میکنه، داعش این کار رو میکنه، حاصل اون تفکره که کار هنری مثل مجسمه رو حالا در ابعاد عظیم نشانه بت پرستی میبینه که باید نابودش بکنه. حالا ابن خلدون به این مسئله اشاره داره در باب هنرمندان. پس سرشت و طبیعت ایشان منافی ساختمان ها و بناهاست که اساس شهرنشینی و عمران است. برای همین تو چادر زندگی میکنن، خونهای ساده دارن. بعضی از دوستان میگن چرا در اون منطقه باستانی شناسی نکردیم، چیزهای عظیم ندیدیم؟ خب قرار نبوده، فرهنگشون اینه.
کسانی که خلق و خوی چنینی دارند هیچ وقت دست به ساخت کاخهای عظیم نمیزنند. به طور کلی عادات و طرز رفتار عرب چنین است. هر کجا نام عرب میاد، عرب امروزی اولا مد نظر نباشه، دوم منم مقصود مسلمانه، چون خیلی از غیر اعراب هم همین خلق و خو رو پیدا کردن در تعالیم دینی اسلامی، کسانی که عرب نبودن اما خلق و خوی این جهادگران رو گرفتن. و گذشته از این، خوی آنان غارتگری است که هرچرا در دست دیگران بیابند می رو باید و تاراج می کنند و روزی آنان در پرتو نیزه های ایشان فراهم می آید. دیگه لازم به توضیح نیست دیگه، بحث غنایم در اسلام به قدری شرح و بسط داره که از زنان و کودکان و اشیا گرفته تا گرفتن خراج و زمین های مختلف، همش برای غارتگری بود. نیاز به گفتن نداره. از خلفا و امامان و صحابه پیامبر اسلام که چه اندازه کنیز داشتن، چه اندازه برده داشتن. جنگ های صدر اسلام را اگر نگاه بکنی، از همان ماه ششم که آغاز میشه برای غارت کاروان هاست. پیامبر اسلام افرادی رو تعیین میکنه که برید غارت کنید، اون کاروان رو بگیرید. و این میشه فرهنگ سیاسی. فرهنگ سیاسی در واقع همین ارزش ها، همین دستورات، همین سمبل ها هستند که به زندگی یک جهادگر مسلمان سر و شکل میده. این غنایمی که بین جهادگران تقسیم میشه. خب ادامه میده ایشون، میگه روزیشون در غارت. و در ربودن اموال دیگران به اندازه و حد معینی قائل نیستن، بلکه چشم ایشان به هر گونه ثروت یا کالا یا ابزار زندگی بیفتد آن را غارت میکنند. و هرگاه از راه غلبه جویی بر کشوری دست یابند و فرمان روایی و قدرت آنان در آن سرزمین مسلم گردد، اون وقت به سیاست حفظ اموال مردم توجهی ندارند. حقوق و اموال همگان پایمال دستبرد زورمندان می شود و از میان می رود و عمران و تمدن به ویرانی می گراید. خب طبیعیه. دیگه هرچه مردم تولید میکنن من اونها رو بگیرم، خب دیگه مردم دست به تولید نمیزنن. دیگه کشوری رو فتح کردم، در اونجا به دیده غنیمت نگاه کنم که باید میتونم از اونها بگیرم، دیگه عمران آبادانی نیست. سران جمهوری اسلامی کشور رو چگونه نگاه میکنن؟ به چشم غنیمت. عرض کردم دیگه کار سازندگی پیش نمیاد. شما سازندگی برای کی؟ برای مردم. خب کارخونه بسازم برای مردم؟ نه، اون پول رو من خودم برمیدارم، برای خودمه، این غنیمت منه. کدام جهادگر اسلامی برای زن و کودکان مردم خانه ساخته؟ تا خانه اونها رو به یغما برده، زنان و کودکانشون رو به بازارهای مختلف برده فروشان برده. شما به صدر اسلام نگاه بکنید، سه تا قبیله یهودی در مدینه بود، بنی قینقا و بنی نظیر و بنی قریظه. بنی قینقا کارشون زره سازی بود، سلاح سازی بود، از اسم بنی قینقا معلوم. بخش دیگری از اونها بنی نظیر و دیگران باغهای خرما داشت، کارهای مربوط به تجارت هم انجام میدادن در طلا و مسکوکات و چیزهای دیگه. و پیامبر اسلام اونا چه کرد؟ کوچشون داد، اموالشون رو گرفت، کوچشون داد، گفت برید. چون نیاز نمیبینن که کشاورزی تو اون زمین کار بکنه. همه میخوایم جهادگر باشیم. دیگران میکارن، ما حمله میکنیم میگیریم. دیگران بازرگانی میکنن، ما راهشون رو میبندیم. واقدی، محمد ابن عمر واقدی، کتابی داره به نام مغازی، شرح جنگ های پیامبر اسلام،
یکی از موثق‌ترین مورخان تاریخ اسلام. اولین جنگی که پیامبر اسلام در اونجا پرچم میبنده به اصطلاح برای عبیدت ابن حارثه، برخی نقل ها آوردن برای حمزه هست، فرق نمی کنه. اما هر دو برای گرفتن کاروان بود، یعنی مردم مکه که کارشون تجارت بود پول میدادن به یک شخص امین به عنوان رئیس کاروان و او حرکت میکرد از مکه میرفت تجارت میکرد در مناطق مختلف برمیگشت. مسلمانان به دنبال غارت کاروان ها بودن. چرا؟ چون مال و تجاره رو بگیرن. به جای اینکه از انصار کمک بگیرن در جهت اینکه خب شما که پول دارید به ما کمک بکنید، ما هم کشاورزی میکنیم، ما هم تجارت میکنیم، گفت نه. فرهنگ سیاسیشون بر اساس جهاد شکل میگیره که بریم غارت بکنیم انبال. پیامبر اسلام میتوانست دست به تجارت بزن، بخشی از پولها رو بگیره و تجارت مسلمانان رو تهیج بکنه به کشاورزی، خرما بکارید، همون کاری که بنی قریظه میکرد، بنی قینقاع میکرد. این تبدیل بشه به فرهنگ سیاسی. وقتی روحانیت قدرت رو به دست میگیره همینطور نگاه میکنه. در ادبیات فقهی شیعیان این نخ پیراهن شما هم مال امامه. کسب و کاری هم که دارید مال امامه، برای همین یک پنجم شما باید بدید به امام. این معنای دیگری غیر از غارت داره. چون من فرزند علی و فاطمه هستم، شما زحمت بکش سر زمین تو گرما، شما با خطراتت برو تجارت بکنی، یک پنجمشو بده به من که در مدینه نشستم در میان تعدد زوجات خودم، شما هزینه زندگی منو بده. کمی فکر کنیم از دل این تفکر انگلی که بچسبیم از دیگران مالی بگیریم، تمدن ایجاد میشه، ثروت ایجاد میشه، فکر ایجاد میشه. با کشتن دیگران، بردن زن و بچه شون، فکر ایجاد میشه. خب همین فرهنگ سیاسی روحانیت میشه. اونا هم کشور ما رو به غنیمت نگاه. خب ادامه میده ابن خلدون. مورد بعدی: همچنین آن گروه از این رو مایه تباهی عمران و اجتماع میشوند که کار هنرمندان و پیشوران را هیچ میشمرند و برای آن دستمزد و ارزشی قائل نیستند، در صورتی که چنانچه در آینده یاد خواهیم کرد، اساس و سرمایه زندگی و معاش مردم را کار صنعتگران و پیشوران تشکیل می‌دهد و هرگاه این گونه کارها تباهی پذیرد و در برابر اعمال و رنج‌های آنان مزد و بهایی نباشد و مفت و مجانی تلقی گردد، آرزوهای مردم در کسب و پیشه به نومیدی مبدل می شود و مردم از کار و هنر دست می کشند و از سکونت در شهر بیزاری می جویند و پراکنده می شوند و در نتیجه عمران و اجتماع تباه می شوند. نکته بسیار دقیقی رو اشاره می کنه. یعنی شما در درون یک جامعه برای کار یک کارگر ارزش قائل نیستی، برای کار یک هنرمند ارزش قائل نیستی. فضا رو فراهم نمی کنی براش. خب او چه می کنه؟ کشور رو ترک می کنه. اینکه امروز در زیر نظام جمهوری اسلامی پزشکان کشور رو ترک می کنن، هنرمندان کشور رو ترک می کنن، استعدادهای علمی کشور رو ترک میکنن، میدونید چقدر به کشور خسارت وارد میشه؟ چون رژیمی بر سر کاره که برای اینها ارزش قائل نیست. نیازی نداره که صاحبان علم اونجا باشن، صاحبان صنعت اونجا باشن، فضا رو میبندن، فقط کسانی که با ما هستن یک رانتی دارن،
این بخش رو میدیم به آقای فلانی، این بخش رو میدیم به حاج آقا فلانی، این بخش رو میدیم به آیت الله فلانی، داستان تمامه. اگر کسی بخواد تو اون مملکت دست به تولید ثروت و اختراع و اکتشاف بزنه، حکومت همه رو میگیره. با چه انگیزه ای مردم در اون کشور تولید ثروت میکنه؟ پزشکی که میبینه در کشورهای دیگر برای تخصص او ارزش بالاتری قائلن، خب برای چی در کشور ایران بمونه؟ میره که در جای دیگری. به تاوان حکومتی است که ما داریم میدیم. سرمایه های انسانی که از این کشور داره میره، نزدیک به 8 میلیون ایرانی ایران رو ترک کرده، غالب اونها هم انسان های اندیشمند و انسان های صاحب ثروت و سرمایه هم. بسیاری از اونها در کشورهای دیگر موفق شدن، فرزندان اونها موفق شدن، تونستن در مراکز علمی، مراکز اقتصادی، مراکز حتی سیاسی وارد بشن. بسیاری از کشورها حداقل یکی دو تا نمایندهشون ایرانی تبارن یا ایرانی هن. در مراکز علمی، در ناسا گرفته تا جای دیگه. آخون چه میفهمه ناسا چی؟ هنوز استهلال هلال ماه رو 3 نفر بعد اون بالا بشینن ببینن. هلال ماه شوال رو مثلا ما دیدیم بگیم عید فطر. چیکار به این چیزا داره؟ دفتر مقام معظم رهبری آیا ماه رو رؤیت کردن؟ یه ادبار از این بالاتر نگاهشون. و ذیل این تفکر دیگه اندیشمندی به وجود نمیاد. دیگه متفکری به وجود نمیاد. من یادم از آقای فیروز نادری که فوت هم کردن، یادشون گرامی، اشاره میکرد که من آمدم در ایالات متحده درس خواندم، کارهای مختلف، زمان خدمت برگشتم در ایران، خدمت سربازی من انجام دادم و گفتم حالا خب به هر حال علمی که من دارم ممکنه در ایران حالا اون زمینش فراهم نباشه، ولی اگه در جای دیگری که مرتبط هست تخصص من نیازه، من در خدمت شما هستم. گفت آقای قطب‌زاده به من گفت نه، برو همون پیش آمریکایی هایی که اونجا درس خوندی، ما به تخصص تو نیاز نداریم. وضع کشور همینه. قدر متخصص رو نیاز نداره. برای اینها متخصص کسی است که در غارتگری تخصص داشته باشه، در زدن زنان و دختران مردم تخصص داشته باشه. هرچی قاتل و جانی و عرازل و او باشه اینا میخوان، حالا مال فلسطین باشه، مال لبنان باشه، انیس نقاش باشه، دیگری باشه، اینا رو ما میخوان، چون میتونه یکی از اون مخالفان ما رو بره ترور بود. اما فیلسوف نمیخوان، صاحب ثروت نمیخوان، صنعتگر نمیخوان، نه همشون برن. چیکار داریم کسی میخواد بیاد کارخونه بسازه یا نسازه؟ اگه هم میخواد بیاد باید ببینیم با آقای پسر هاشمی رفسنجانی توافق میکنه چند میلیون دلار رانت و رشوه به او بده یه مجوز کارخونه بگیره، با پسر خامنه‌ای توافق میکنه که برگرده بخشی از اون اپراتورهای تلفن همراه رو بگیره. چون کشور تحت اختیار یک گروه خاصی است. تمام صنایع ما خصوصی، ما چیز عمومی نداریم، همه خصوصی، در اختیار بیت رهبری و افراد نزدیک به اون. هنرمندان ما رو در زمینه‌های مختلف چه بر سرشون آمد؟ چه میکنن در اون کشور؟ چه میکشن از دست این ضوابط جمهوری اسلامی؟ شما کار هنرمند، کار صنعتگر، کار سرمایه گذار رو به هیچ میگیرید. خب طبیعیه اونها دیگه نمیمونن و وقتی اونها رفتن دیگه تمدن از بین میره. شما با یک جامعه بیروح روبرویی، در جامعه که تولید فکر نباشه، در یک جامعه که تولید شادی نباشه. بله ما نیاز به خوانندگان بزرگ نداریم، یه کویتی پور داریم برای ما میخونه، یه حاج صادق آهنگران داریم برای ما یه چیزی صحبت میکنه، در ذیل اون هم حالا افراد دیگری میان، جدیدن هم
محمود کریمی و حدادیان و افرادی از این فرومایگان، اینها برای ما خوب مدعی میکنن. یه مجلس میذاریم، آقا اون بالا نشسته با دمپایی، بقیه اون پایین تو بیت رهبری و مراکز مربوط به خودشون. یکم میاد حاج منصور عرضی میخونه، بقیه هم شاگرداشن، محمود کریمی اون هفتیرکش به اضافه حدادیانو که الان شده استاد دانشگاه. یعنی واقعا بله، اینه که وضع کشور ما اینه. اگر نبود جای تعجبه. در برآمدن اینها جهل ما نقش داشته، مسبب جهل هم رژیم گذشته است. وقتی فضا باز نیست برای منتقدان، وقتی فضا فراهم نیست برای گروه های مختلف که تضارب آرا بکنن، در یک جامعه جهل زده همین ها به وجود میاد. در یک مرداب طبیعیه، شما نباید دنبال گل های زیبا باشید، نه. ما به رونده هیچ وقت نمیگنده. ما اینا تبدیل کردن جامعه رو به مرداب. نیاز نیست اصلا کسی فکر کنه، نیاز نیست کسی تولید فکر، شعر، ترانه و تجارت و صنعت همه رفتن کشورهای دیگه. آمارها رو نگاه بکنید، چه اندازه مردم در کشور ترکیه خانه میخرن از ایرانی ها. یک ثروتمندی سرمایهش رو جمع میکنه میبره ترکیه زندگی بکنه، یعنی اونجا رو آباد کرد. شما اگر 20 سال قبل 30 سال قبل بیرفتید آنتالیا یک منطقه کوچیک بود. شما الان ببینید چه صنعتی، چه هتل‌هایی، چه مراکز گردشگری به راه افتاده. دبی رو نگاه بکنید، یکی از اون جذب سرمایه های بین المللی است. ما نه تنها سرمایه بین المللی جذب نمی کنیم، سرمایه خودمون رو هم با سوء تدبیر و درایت میفرستیم برن. تازه افتخارم میکنن جمهوری اسلامی، برید، ما به شما نیاز نداریم. هر کی ما رو قبول نداره بره، هر کی حزب رستاخیز رو قبول نداره بره، مملکت مال من، شما برید. خب ادامه میده بعدن ابن خلدون که ما در برنامه بعد مؤلفه‌های دیگر او رو که چگونه تمدن از بین میره مورد بازشناسی قرار خواهیم داد. سپاسگزارم از تلویزیون پارس جناب شهرتی عزیز. تا فرصتی دیگر که در خدمت شما باشیم، پایدار باشیم. هیچ کدام از اینها به واسطه اون باورهایی که در ذهن ما هست نمیتواند، بنابراین ضرورت بازشناسی باور بسیار مهمه. همانطور که عرض کردم، اندیشمندان مختلف در حوزه علل عقب‌ماندگی و